сураи ҳаҷ дар Мадина нозил шуд. 78 оят аст. بسم الله الرحمن الرحیم. ба номи худованди бахшояндаи меҳрубон. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. ای مردم، از پروردگارتان بترسید که زلزله قیامت حادثه بزرگ است. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شدید. آن روز که ببینیدش، هر شیردهنده شیرخوارش را از یاد میبرد و هر حامله بار خود را بر زمین گذارد و مردم را چون مستان بینی، حال آنکه مست نیستند بلکه عذاب خدا سخت است. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ويتبع كل شيطان مرید. بعضی از مردم به هیچ دانشی درباره خدا بحث میکنند و در شیطان سرکش پیروی میکنند. كتب عليه أنه من تولاه فأنه يضله ويهديه إلى عذاب السعير. بر شیطان چنین مقرر شده که هر کس را که دوستش بدارد گمراه کند و به عذاب آتش سوزانش کشاند. يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهیج. ای مردم، اگر از روز قیامت در شبهه هستید، ما شما را از خاک و سپس از نطفه، آنگاه از لخته خونه و سپس از پاره گوشت گاه تمام آفریده گاه ناتمام بیافریده ایم تا قدرت خود را برایتان آشکار کنیم و تا زمان معین هر چی را خواهیم در رحمها نگه می داریم. آنگاه شما را که کودک هستید بیرون می آوریم تا به حد زورمندی خود رسید
بعضی از شما میمیرنده و بعضی به سالخوردگی برده میشوند تا آنگاه که هرچی آموختند فراموش کنند و تو زمین را خشکیده میبینی چون باران بر آن بفرستیم در جنبش آید و نشأ و نما کند و از هر گونه گیاهی با رونق بیرویاند. ذلك بأن الله هو الحق وأنه يحيي الموتى وأنه على كل شيء قدير. و اینها دلیل بر آن است که خدا حق است، مردگان را زنده می سازد و بر هر کار تواناست. وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور. و نیز قیامت خواهد آمد، شک در آن نیست، و خدا همه کسانی را که در گورها هستند زنده می کند. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير. از مردم کسی است که به هیچ دانش و هیچ راهنمایی و هیچ کتابی روشن بخش درباره خدا بحث می کند. ثاني عطفه ليضل عن سبيل الله له في الدنيا خزي ونذيقه يوم القيامة عذاب الحريق. گردن را به تکبر به یک سو می پیچاند تا مردم را از راه خدا گمراه سازد. نصیب او در دنیا خواری است و در روز قیامت عذاب آتش را به او می چشانیم. ذلك بما قدمت يداك وأن الله ليس بظلام للعبيد. این جزای کارهایی است که پیش از این کرده ای و خدا به بندگانش ستم نمی کند. ومن الناس من يعبد الله على حرف فإن أصابه خير اطمأن به وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة ذلك هو الخسران المبين. و از میان مردم کسی است که خدا را با شبهه می پرستد. اگر خیر به او رسد دلش به آن آرام گیرد و اگر آزمایش پیش آید روی برتابد، در دنیا و آخرت زیان بیند و آن زیان آشکار است. يدعو من دون الله ما لا يضره وما لا ينفعه ذلك هو الضلال البعید. غیر خدا کسی را می خواند که نه زیان به او می رساند و نه نفع، و این گمراهی است به آخر. يدعو لمن ضره أقرب من نفعه لبئس المولى ولبئس العشیر. کسی را می خواند که زیانش نزدیکتر از نفع است، چی بد دوستدار است و چی بد هم صحبت. إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار إن الله يفعل ما يريد. خدا کسانی را که ایمان آورده و کارهای شایسته کردند به بهشت‌های که در آن نهرها جاری است داخل می سازد و خدا هر چی خواهد همان می کند.
من كان يظن أن لن ينصره الله في الدنيا والآخرة فليمدد بسبب إلى السماء ثم ليقطع فلينظر هل يذهبن كيده ما یغیظ. هر کی پنداشته باشد که خدا پیغمبر را در دنیا و آخرت نصرت نخواهد داد، پس باید ریسمان به جانب بالا بیاویزد، سپس باید قطع کند. پس در نگرد آیا این تدبیر او چیزی را که او را به خشم آورده است دور می کند؟ وكذلك أنزلناه آيات بينات وأن الله يهدي من يريد. و همچنین قرآن را آیت‌های روشن فرو فرستادیم و بدانید که خدا هر کی را خواهد راه می نماید. إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئين والنصارى والمجوس والذين أشركوا إن الله يفصل بينهم يوم القيامة إن الله على كل شيء شهيد. خدا میان آنان که ایمان آوردند و آنان که دین یهود یا سابیان یا نصارا یا مجوس اختیار کرده اند و آنان که مشرک شده اند در روز قیامت حکم میکند به درستی که خدا بر هر چیز آگاه است. ألم تر أن الله يسجد له من في السماوات ومن في الأرض والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب وكثير من الناس وكثير حق عليه العذاب ومن يهن الله فما له من مكرم إن الله يفعل ما يشاء. آیا ندیده ای که هر کس در آسمان ها و هر کس که در زمین است و آفتاب و ماه و ستارگان و کوه ها و درختان و جنبندگان و بسیاری از مردم خدا را سجده می کنند و بر بسیاری عذاب مقرر شده و هر کی را خدا خوار سازد هیچ کس گرامیش نمی دارد، زیرا خدا هر چی بخواهد همان می کند. هذان خصمان اختصموا في ربهم فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم. این دو گروه درباره پروردگارشان به خصومت برخاستند. برای آنان که کافرند جامه‌های از آتش بریدند و از بالا بر سرشان آب جوشان می‌ریزند. يصهر به ما في بطونهم والجلود. با آن آب جوشان هرچی در درون شکم دارند و نیز پوست‌هایشان گداخته می‌شود. ولهم مقامع من حدید. و نیز برای آنهاست گرزهای آهنین. كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها وذوقوا عذاب الحريق. هرگاه که خواهند از آن عذاب از آن اندوه بیرون آیند
باری دیگر آنان را به آنجا بازگردانند که بیچشد عذاب آتشی سوزنده را. إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. خدا کسانی را که ایمان آورده و کارهای شایسته کردند به بهشت‌های که در آن نهرها جاری است داخل می‌سازد. در آنجا با دستبندهای از طلا و مروارید آراسته شوند و لباسشان از حریر است. وهدوا إلى الطيب من القول وهدوا إلى صراط الحميد. آنها به آن سخن پاک و به راه خداوند ستودنی راهنمایی شدند. إن الذين كفروا ويصدون عن سبيل الله والمسجد الحرام الذي جعلناه للناس سواء العاكف فيه والباد ومن يرد فيه بإلحاد بظلم نذقه من عذاب أليم. آنهایی که کافر شدند و مردم را از راه خدا و مسجد الحرام که برای مردم چی مقیم و چی غریب یکسان است باز می دارند و نیز هر کی را در آنجا قصد کجروی یا ستمکاری داشته باشد عذابی دردآور می چشانیم. وَإِذْ بَوَّأْنَا لِإِبْرَاهِيمَ مَكَانَ الْبَيْتِ أَلَّا تُشْرِكْ بِي شَيْئًا وَطَهِّرْ بَيْتِيَ لِلطَّائِفِينَ وَالْقَائِمِينَ وَالرُّكَّعِ السُّجُودِ. و یاد کن چون برای ابراهیم موضع خانه کعبه را معین ساختیم گفتیم که با من هیچ چیزی را شریک مقرر مکن و خانه مرا برای طواف کنندگان و ایستادگان و رکوع کنندگان و سجود کنندگان پاک کن. وَأَذِّن فِي النَّاسِ بِالْحَجِّ يَأْتُوكَ رِجَالًا وَعَلَى كُلِّ ضَامِرٍ يَأْتِينَ مِنْ كُلِّ فَجٍّ عَمِيقٍ. و در میان مردم برای ادای حج آواز ده تا پیاده و سوار بر هر شتر لاغر پیش تو بیایند. این شتران از هر راه دور بیایند. لِيَشْهَدُوا مَنَافِعَ لَهُمْ وَيَذْكُرُوا اسْمَ اللَّهِ فِي أَيَّامٍ مَّعْلُومَاتٍ عَلَى مَا رَزَقَهُم مِّن بَهِيمَةِ الْأَنْعَامِ فَكُلُوا مِنْهَا وَأَطْعِمُوا الْبَائِسَ الْفَقِيرَ. تا نفعهای را که از آن آنهاست ببینند و نام خدا را در روزهای معین به هنگام ذبح چارپایانی که خدا رزق آنها ساخته یاد کنند. پس از آنها بخورید و به نوایان فقیر را نیز طعام دهید. ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق. سپس شرک از خود دور کنند و نذرهای خود را ادا کنند و بر آن خانه کهنسال طواف کنند. ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه
وأحلت لكم الأنعام إلا ما يتلى عليكم فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور. همچنین هر کس دست از حرام بدارد در نزد پروردگارش برایش بهتر است و چارپایان بر شما حلالند غیر آنهایی که برایتان خوانده شده. پس از بت‌های پلید و سخن باطل و دروغ پرهیز کنید. حنفاء لله غير مشركين به ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق. روی آوردگان به خدا باشد و شرک نیاوردگان به او و هر کس که به خدا شرک آورد چون آن کسی است که از آسمان فرو افتد و مرغ او را بیرباید یا بادش به مکان دور اندازد. ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. آره، کسانی که شعارهای خدا را بزرگ می شمارند کارشان نشان پرهیزگاری دلهایشان باشد. لكم فيها منافع إلى أجل مسمى ثم محلها إلى البيت العتيق. از آن شتران قربانی تا زمان معین برایتان سود هاست. سپس جای قربانیشان در آن خاکه کهنسال است. ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فإلهكم إله واحد فله أسلموا وبشر المخبتين. برای هر امت رسم قربانی کردن نهادیم تا به آن سبب که خدا از چارپایان روزیشان داده است نام او را بر زبان رانند. پس خدای شما خدای یکتاست، در برابر او تسلیم شوید و عبادت کنندگان را خوشخبر ده. الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم والصابرين على ما أصابهم والمقيم الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. آنان که چون نام خدا برده شود در دل بیترسند و به آن هنگام که به آنها مصیبت رسد صابرند و نماز گزارانند و از آنچه روزیشان داده‌ایم صدقه میکنند. والبدن جعلناها لكم من شعائر الله لكم فيها خير فاذكروا اسم الله عليها صواف فإذا وجبت جنوبها فكلوا منها وأطعموا القانع والمعتر كذلك سخرناها لكم لعلكم تشكرون. شتران قربانی را برای شما از شعارهای خدا قرار دادم. شما را در آن خیر است و همچنان که بر پای ایستاده اند نام خدا را بر آنها بخوانید و چون پهلویشان بر زمین رسید از آنها بخورید و فقیران را قانع و گدایان را طعام دهید. اینها را برای شما رام کردم باشد که شکرگزاری کنید.
لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين. گوشت خون این شتران به خدا نمی رسد. آنچه به او می رسد پرهیزگاری شماست. همچنین آنها را رام شما ساخت تا که خدا را به شکرانه آن که هدایتتان کرده است به بزرگی یاد کنید و نیکوکاران را خوش خبر ده. ان الله يدافع عن الذين آمنوا ان الله لا يحب كل خوان كفور. خدا از کسانی که ایمان آوردند دفاع می کند و خدا خیانتکاران ناسپاس را دوست ندارد. اذن للذین یقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدیر. با کسانی که به جنگ به سرشان تاخت آوردند و مورد ستم قرار گرفتند رخصت داده شد و خدا بر پیروز گردانیدنشان تواناست. الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا ولينصرن الله من ينصره ان الله لقوی عزیز. کسانی که از خانه هایشان ناحق بلکه به سبب آن بیرون رانده شدند که می گفتند پروردگار ما خدا است و خدا بعض مردم را به دست بعض دفع نمی کرد. صومعه های راهبان و کلیساهای نصرانیان، کنشت های یهودیان و مسجد های مسلمانان که در آنها نام خدا بسیار یاد کرده می شود ویران کرده می شدند و البته خدا به کسی یاری خواهد داد که دین وی را یاری کند به درستی که خدا توانای غالب است. الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور. کسانی که اگر در زمین آنها را توانایی دهیم نماز را برپا دارند و زکات را بدهند و کاری پسندیده بفرمایند و از کاری ناپسندیده منع کنند و عاقبت همه کارها از آن خدا است. و این یکذبوک فقد کذبت قبلهم قوم نوح و عاد و ثمود. و اگر تو را دروغگو شمارند پس به درستی که پیش از آنها قوم نوح و عاد و ثمود پیغمبرانشان را دروغگو شمرده بودند. و قوم ابراهیم و قوم لوط و قوم ابراهیم و قوم لوط و اصحاب مدین و کذب موسی فاملیت للکافرین ثم اخذتهم فکیف کان نکیر. و اهل مدین و موسی دروغگو شمرده شد پس به کافران مهلت دادم سپس آنها را گرفتار کردم پس بنگر عقوبت من چگونه بود. فکأی من
قرية أهلكناها وهي ظالمة فهي خاوية على عروشها وبئر معطلة وقصر مشيد. چی بسیار دهه‌های ظالم را هلاک کردیم و سقف‌هایشان را فرو ریخت و چی بسیار چاه‌ها که بیکاره ماند و قصرهای بلندی کجکاری شده بی صاحب ماند. أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها أو آذان يسمعون بها فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور. آیا در زمین سیر نمی کنند تا صاحب دل‌های گردند که با آن عقل کنند و گوش‌هایی که با آن بشنوند؟ زیرا چشم‌ها نیستند که کور می‌شوند، بلکه دل‌هایی که در سینه‌ها جای دارند کور شوند. ويستعجلونك بالعذاب ولن يخلف الله وعده وإن يوما عند ربك كألف سنة مما تعدون. از تو به شتاب عذاب می طلبند و خدا هرگیز وعده خود را خلاف نمی کند و یک روز از روزهای پروردگاری تو برابر به 1000 سال است از آن سالهایی که می شمارد. وكأي من قرية أمليت لها وهي ظالمة ثم أخذتها وإلي المصير. چی بسیار دهه‌هایی که ظالم بودند و من مهلتشان دادم، آنگاه آنها را فرو گرفتم و بازگشتی همان نزد من است. قل يا أيها الناس إنما أنا لكم نذير مبين. بگو ای مردم، من برای شما بیم دهنده آشکارم. فالذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة ورزق كريم. پس آنان را که ایمان آوردند و کارهای شایسته کردند بخشایش و رزق بزرگ است. والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك أصحاب الجحیم. و آنان که در رد آیات ما میکوشند و میخواهند ما را عاجز کنند اهل جهنمند. وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلا إذا تمنى ألقى الشيطان في أمنيته فينسخ الله ما يلقي الشيطان ثم يحكم الله آياته والله علیم حکیم. ما پیش از تو هر یک رسول یا نبی را فرستاده باشیم. چون به خواندن آیات مشغول شد شیطان در سخن او چیزی افکند و خدا آنچه را که شیطان افکنده بود رد کرد. سپس آیات خود را استواری بخشید و خدا دانا و حکیم است. ليجعل ما يلقي الشيطان فتنة للذين في قلوبهم مرض والقاسية قلوبهم وإن الظالمين لفي شقاق
بعيد. تا که آنچه شیطان در سخن او افکنده برای کسانی در قلبهایشان بیماری است و نیست سخت دلان آزمایش باشد و ستمکاران در دشمنی بزرگند. وليعلم الذين اوتوا العلم انه الحق من ربك فيؤمنوا به فتخبت له قلوبهم وان الله لهادي الذين آمنوا الى صراط مستقيم. و تا دانش یافتگان بدانند که قرآن براستی از جانب پروردگار توست و به آن ایمان بیاورند و دلهایشان به آن آرام گیرد و خدا کسانی را که ایمان آوردند به راه راست هدایت میکند. ولا يزال الذين كفروا في مرية منه حتى تأتيهم الساعة بغتة أو يأتيهم عذاب يوم عقيم. همیشه کافران در آن شک میکنند تا آنگاه که قیامت ناگهان بر سرشان فرا رسد یا به عذاب روزی بشادمانی گرفتار آیند. الملك يومئذ لله يحكم بينهم فالذين آمنوا وعملوا الصالحات في جنات النعيم. فرمان روایی در آن روز از آن خداست، میانشان حکم میکند. پس کسانی که ایمان آوردند و کارهای شایسته کردند در بهشت‌های پرنعمتند. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا فأولئك لهم عذاب مهين. و کسانی که کافر شدند و آیات ما را دروغ شماریدند برایشان عذاب است خار کننده. والذين هاجروا في سبيل الله ثم قتلوا أو ماتوا ليرزقنهم الله رزقا حسنا وإن الله لهو خير الرازقين. و کسانی را که در راه خدا مهاجرت کردند سپس کشته شدند یا خود مردند خدا بر رزق نیکو روزی می دهد، زیرا خدا بهترین روزی دهندگان است. ليدخلنهم مدخلا يرضونه وإن الله لعليم حليم. آنان را به جای درآورد که از آن خوشنود باشند و البته خدا دانا و بردبار است. ذلك ومن عاقب بمثل ما عوقب به ثم بغي عليه لينصرنه الله إن الله لعفو غفور. هر کس عقوبت کند همچنان که او را عقوبت کردند آنگاه بر او دوباره ستم کنند خدا یاریش خواهد کرد، زیرا خدا عفو کننده و آمرزنده است. ذلك بأن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وأن الله سميع بصير. این به آن سبب است که خدا از شب کم می کند و به روز می افزاید و از روز کم می کند و به شب می افزاید و خدا شنوای و بیناست. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير. این به آن سبب است که خدا حق است و آنچه به جای او به خدایی می خوانند باطل است
و او بلند مرتبه و بزرگ است. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فتصبح الأرض مخضرة إن الله لطيف خبیر. آیا ندیده ای که خدا از آسمان باران فرستاد و زمین پرسبزه گردید؟ البته خدا باریک بین و آگاه است. له ما في السماوات وما في الأرض وإن الله لهو الغني الحمید. از آن اوست آنچه در آسمان ها و آنچه در زمین است. اوست به نیاز، به احتیاج و سزاوار ستایش. ألم تر أن الله سخر لكم ما في الأرض والفلك تجري في البحر بأمره ويمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه إن الله بالناس لرؤوف رحیم. آیا ندیده ای که خدا هر چی را در روی زمین است رام شما کرده است و کشتی ها را که در دریا با فرمان او می روند و آسمان را نگه داشته که جز به فرمان او بر زمین نه افتد، زیرا خدا را بر مردم رأفت و شفقت و مهربانی است. وهو الذي أحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم إن الإنسان لكفور. اوست که شما را زندگی بخشید و سپس بمیراند و باز زنده می سازد و آدمی ناشکر است. لكل أمة جعلنا منسكا هم ناسكوه فلا ينازعنك في الأمر وادع إلى ربك إنك لعلى هدى مستقیم. برای هر امت دینی نهادم تا بر آن دین باشد، پس در این کار با تو مجادله نکنند و مردم را به پروردگار خود دعوت کنند، زیرا تو براستی بر راه راست قدم می نهی. و این جادلوک فقل الله اعلم بما تعملون. و اگر با تو مجادله کردند بگو خدا بر هر کاری که میکنید آگاه تر است. الله يحكم بينكم يوم القيامة فيما كنتم فيه تختلفون. در آنچه مورد اختلاف شماست خدا در روز قیامت حکم خواهد کرد. ألم تعلم أن الله يعلم ما في السماء والأرض إن ذلك في كتاب إن ذلك على الله يسير. آیا ندانسته ای که خدا هر چی را که در آسمان ها و زمین است می داند و این در کتاب نوشته است و کار است بر خدا آسان. ويعبدون من دون الله ما لم ينزل به سلطانا وما ليس لهم به علم وما للظالمين من نصير. و غیر الله چیزی را مپرستند که هیچ دلیل بر وجودش نازل نشده است و هیچ دانش بدان ندارند و ستمکاران یاور ندارند. وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا بَيِّنَاتٍ تَعْرِفُ فِي وُجُوهِ الَّذِينَ كَفَرُوا الْمُنكَرَ
يكادون يسطون بالذين يتلون عليهم آياتنا قل أفأنبئكم بشر من ذلكم النار وعدها الله الذين كفروا وبئس المصير. چون آیات روشنگر ما بر آنان خوانده شود، نشان این کار را بر چهره‌های کافران می‌شناسی، چنان که نزدیک باشد بر آنان که آیت را می‌خوانند حمله‌ور شوند. بگو آیا شما را به چیزی بدتر از این آگاه کنم؟ آتش. خدا آن را بر کسانی که ایمان نآوردند وعده داده است و آتش بد سرانجام است. يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه ضعف الطالب والمطلوب. ای مردم، مثال آورده شد، بدان گوش دهید. کسانی که آنها را به جای الله به خدایی می‌خوانید، اگر همه گرد آیند مگسی را نخواهند آفرید و اگر مگس چیزی از آنها برباید باز ستاندنش را نتوانند. طالب و مطلوب هر دو ناتوانند. ما قدر الله حق قدره إن الله لقوی عزیز. خدا را چنان که لایق است نشناختند. هر آینه خدا نیرومند و پیروز است. الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس إن الله سميع بصير. خدا از میان فرشتگان و مردم رسولان اختیار می کند. البته خدا شنوای بیناست. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم وإلى الله ترجع الأمور. آنچه را که در پیش رویشان است و آنچه را که پشت سرشان است می داند و همه کارها بد و باز می گردد. يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. ای کسانی که ایمان آورده اید، رکوع کنید و سجده کنید و پروردگارتان را بپرستید و کارهای نیک به جای آورید، باشد که نجات یابید. وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير. در راه خداوند چنان که باید جهاد کنید. او شما را برگزید و برایتان در دین هیچ تنگی پدید نیاورد. دین پدرتان ابراهیم است. او پیش از این و در این شما را مسلمان نامید تا پیامبر بر شما گواه باشد و شما بر دیگر مردم گواه باشید. پس نماز بگزارید و زکات بدهید و به خدا عبادت کنید. اوست مولای شما، چی مولای نیکو و چی یاور نیکو.